مهمترین قطعه بخاری ماشین شما این قطعه است. رادیاتور بخاری، آب رادیاتور توی بلوکه سیلندر ماشینتون داغ میشه و از طریق لوله هایی وارد این رادیاتور میشه، توی این کانال ها میچرخه و خارج میشه و برمیگرده میره توی موتور ماشینتون. همین موضوع باعث میشه که این پره ها داغ بشن و باد خروجی داغ و درجه یکی به شما توی زمستون تحویل بدن. حالا گاهن پیش میاد که به خاطر کیفیت پایین آب رادیاتور، عدم استفاده از ضد یخ‌های مناسب و یا استفاده از آبهای لوله کشی معمولی، این کانال ها جرم میگیره و همین موضوع باعث میشه که حجم آب کمتری وارد رادیاتور ماشینتون بشه، در نتیجه حرارت این پره ها پایین بیاد و نهایتا باد خروجی بخاری ماشینتون مثل قبل داغ نباشه. حالا ممکنه شما بپرسید خب راه علاج چیه؟ باید چه کار کنیم که بخاری ماشینمون داغ تر بشه؟ مهمترین کاری که شما در زمان سرویس بخاری خودرو باید انجام بدید شستشوی این قطعه است، رادیاتور بخاری. بعضی از عزیزان برای اینکه این رادیاتور رو بشورن میان از جوهرنمک یا اسید استفاده میکنن. استفاده از جوهرنمک یا اسید به دو علت اشتباه است. علت اول اینه که جوهرنمک و اسید اورینگ های رادیاتور بخاری رو خراب میکنه و همین موضوع باعث میشه بعد از چند وقت رادیاتور بخاریتون به نشتی بیفته و شما مجبور بشید گاهن داشبورد ماشین رو باز کنید که این رادیاتور رو تعویض کنید. مشکل دوم هم اینه که اگر در زمان شستشو این رادیاتور بخاری رو درست آبکش نکنن، احتمالاً مقداری از اسید توی این کانال ها جا میمونه و کل آب رادیاتور خودروی شما حالت اسیدی پیدا میکنه و همین موضوع میتونه در دراز مدت و بعد از 1-2 سال باعث خوردگی بلوکه سیلندر و آسیب رسیدن به موتور ماشین شما بشه. پس بهترین کار اینه که در زمان شستشوی این رادیاتور بخاری یا از مایع مخصوص رادیاتور فلاش ها استفاده کنیم که در 2 مدل وجود داره، یک مارک لیکومولی و دوم هم شرکت های ایرانی تولیدش کردن و روش خانگی اون استفاده از سرکه سفید هست. در ادامه روش شستشوی این قطعه و سرویسش رو با سرکه سفید خدمتتون عرض میکنیم که خودتون بتونید توی منزل هم انجامش بدید. خیلی مخلصیم. توی ماشین‌های انژکتوری از بلوکه سیلندر 2 تا لوله رفته توی اتاق. این 2 تا لوله که رفته توی اتاق لوله‌های رادیاتور بخاری ماشین شماست که میاد اینجا. اینها این انتهای لوله هاست، این ورودی به رادیاتور و اینم خروجی از رادیاتور به بلوکه سیلندر. این 2 تا بست رو شل میکنید و این 2 تا شیلنگ رو میکشید عقب. حالا توی پژو و توی سمنت هم که خیلی راحت تره، کنار اتاقه، چسبیده به سینه اتاق. این 2 تا لوله رو میبینید ما الان آوردیم عقب. اوکی، با یکی از این ظرفای آب معدنی یه دونه قیف درست کنید و بزنید روی این لوله ورودی و دوستان 100 سی سی سرکه سفید بریزید داخل رادیاتور. 100 سی سی سرکه میشه حدود 1 لیوان. میریزید داخل رادیاتور. بعد از اینکه سرکه رو ریختید 100 سی سی هم آب بهش اضافه کنید که درست سرکه بره داخل کانال‌های رادیاتور و شروع به جرمزدایی و تمیز کردن کانال‌ها کنه و نیم ساعت صبر می‌کنید. بعد از اینکه نیم ساعت به سرکه فرصت دادید تا به اصطلاح عمل شستشوی رادیاتور رو انجام بده، شیلنگ آب میگیرید داخل این ورودی رادیاتور. حالا اگر توی آپارتمان بودید و شیلنگ آب هم نبود، یه 2-3 تا بطری آب معدنی که با قیف خالی کنید توی این لوله، سرکه خارج میشه و تمام جرم ها و آلودگی ها هم باهاش خارج میشه. اینجا رو ببینید. و صبر میکنید تا سرکه ای که ریختید داخل رادیاتورتون به طور کامل خارج بشه. با این کار تمام جرم ها و آلودگی های رادیاتور بخاری میاد بیرون و رادیاتورتون تمیز میشه. بعد از اینکه آب گرفتید و رادیاتور بخاری رو به اصطلاح آبکش کردید، لوله ها رو بزنید سر جاش.
و بست‌های اونو محکم ببندید که به نشتی نیفته. شل بودن این بستا باعث میشه که آب رادیاتور خارج بشه، به سیستمتون دچار هوا بشه، یعنی ماشین هوا بگیره. جنت دوم هم میزنید سر جاش. دوستان بعد از اینکه لوله های رادیاتور بخاری رو نصب کردید و بستای اون رو سفت و محکم کردید، باید اقدام به ریختن آب مقطر و ضد یخ کنید. دومین موردی که باعث میشه بخاری ماشینتون داغ و درجه 1 باشه، هواگیری سیستمتون هست. رادیاتور بخاری این ماشین کثیف نبود، ما برای آموزش از این ماشین استفاده کردیم. اگر آب رادیاتور ماشینتون کثیف شده، زنگ زدگی داره و آلوده است، حتما آب رادیاتور رو کلا عوض کنید. برای تعویض کلی آب رادیاتور هم از این جنت پایینی میتونید استفاده کنید. این جنت رو باز میکنید، کل آب رادیاتور خالی میشه. یه دونه ضد یخ میریزید توی منبع ذخیره و 3 تا دونه آب مقطر و بعد هواگیری. روش هواگیری هم که قبلا توی این ویدیو خدمتتون توضیح دادیم. ان شاءالله هر جای دنیا هستید شاد و پیروز باشید، تو راه نمونید. دمتون گرم.